دوستان خوبم. من شکوه حسینی هستم. 31 سال میناکاری و آبتناسایی روی ظروف بلور چینی انجام میدم و فوق‌العاده به کارم علاقه دارم. الان این پوزه قلیونی که میزنیم رنگ پودری دگوساست که رنگش آلمانیه و با حرارت بالا مرحله اول پخته میشه. هر تیکه جنس یا ظروفی که روش میزنیم 3 دفعه حداقل پوره باید بره. دفعه اول عکس ناصرالدین شاه باید پخته بشه، دفعه دوم رنگ و دفعه سوم میناکاریش. این برابر میخوام اینو لوزی بزنم روی دیوار، برای همین اینجوری میرم. اینا اینجوری هم بشه زد. من با این دستمال یه دور بالا، یه دور باید بالاشو بگیری پای. ببین سر میخوره. بعد که خوش میشه دیگه میچسبه برای سر پختم میره تو خورده بشقا. به هیچ عنوان پاک نمیشه. این استکانا رو ببینید، اینا سفید بوده. اینو رنگ زدم، یه دور گذاشتم کوره و رنگ عسلی شده. دوستای خوبم ببینید 1 گرم آب طلا برده. طرح برگنگوری که اینا رو همه رو با قلم زدم. این رنگ زرده، روی این که میزنم زرده، میره کوره قرمز میشه. رنگ دگوساس، اینم انگلیسی شماره 109.